درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 23مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان. میریم پیش شهرام سنجابی تا ادامه داستان. بعد از فکر کنم رسیدیم به عهدنامه گلستان و اینکه چه بلایی سر ایران آوردن و قسمت زیادی از خاک ایران از ایران جدا کردن در قسمت شمال ایران، و بعد هم ماجراهای بعدش. میریم سراغ پیش شهرام سنجابی گرامی تا روایتشو بر ما بگه کامل. شهرام اهنامه جان تو. درود بر شما. درود و فراوان و مهر بسیار افشین جان، همچنین درود بسیار به بینندگان نازنین برنامه ارزنده شما که تعقیب میکنن برنامه ها رو، لطف میکنن، مهر میورزن، تعقیب میکنن، و همچنین درود بسیار به مبارزان راه آزادی ایران. استفاده میکنیم از صحبتهای شما همیشه خواهش میکنم. و ما داستان تاریخ آذربایجان رو فکر کنم رسیدیم به اینکه دیگه اون قسمت ها از ایران جدا شد و هم فکر کنم پایان دوره حکومت فتحعلی شاه باشه تو این هفته. منتظریم شما بگین که به کجا، یعنی از اینجا بعد چی میشه بعد از عواقب این عهدنامه گلستان و نفوذی که به هر حال آخوندا اشاره کردی در هفته پیش که مولاییان چجوری تونستن نفوذ داشته باشن در سیستم تصمیم گیری کشور، تصمیم سازی کشور، و این رو حالا در ادامه چه اتفاقایی میفته میشنویم از شما. خواهش میکنم. در واقع ادامه ماجرای ترکمنچای منجر میشه به ماجرایی به نام گریبایدوف. اینا و من احتمالا اشتباهی گفتم گلستان، و ترکمنچای بود منظورم، درست بله، میفهمید؟ بله بله، بله. خواهش میکنم. ماجرای گریبایدوف در واقع از کجا شروع میشه؟ گریبایدوف در واقع خواهرزاده ژنرال پاسکیویچ، فرمانده کل قشون روسیه بود. یک آدمی بود، شاعر، نویسنده، حقوقدان، و به اصطلاح زمانی که بحث روشنفکری اروپایی تو روسیه خیلی پای گرفته بود، یعنی از دوره یکاترینا، ایشون هم این بحثا رو فعالاً دنبال میکرد. حتی یه مدتی هم حدود 4 سال افتاد زندان به خاطر اینکه ایشون رو توی محفلی با همین دکابریستایی که صحبتشو کردم و شورشیانی که دنبال تجدد بودن در روسیه، تا زمانی که ایشون ثابت کرد که نه، من هیچ گناهی نداشتم، فقط ما یه محفل روشنفکری باشون داشتم، توی بحث سیاسی باشون من هیچ همکاری نداشتم. و بعد ایشون میاد به تبریز، یعنی بعد از اینکه تبریز تسخیر میشه و بحث میشه که عهدنامه نوشته بشه، ایشون با توجه به اینکه مسلط به حقوقم بود، در کل عهدنامه رو ایشون به نوعی تنظیم میکنه و خودش هم میبره حتی به سن پترزبورگ برای به امضای نیکولای اول میرسونه، و بعد هم حکم به عنوان وزیر مختار میاد به سمت تهران. خب گریبایدوف یک به نوعی مانند در واقع اسلاف خودش با بی احترامی کامل با مردم برخورد میکرد. یعنی شما ببینید چقدر این آدم تند برخورد میکرد با ایرانی، یا مثلا قبل از این حتی بیاد به ایران اینقدر حرفای تندی راجع به ایرانی ها میزد. آدمی مثل ژنرال الکساندر یرملوف با اون همه کثافتکاری که کرده بود، برمیگه که معروف بود به خونریزی و ظلم و تجاوز و غیره، بهش توصیه میکنه که میری ایران یه ذره خودتو کنترل کن. میگه نباید مردمان مغلوب را خانه خراب کرد. یعنی از اینم که اصلا بیشتر تحقیرشون نکن. این برمیگرده چه جواب بده خوبه. میگه ایرانیان فقط در برابر قدرت خاضع‌اند و فروتنی میکنند. خیلی حرفا. احتمالاً الان اخلافشون یا جانشینانشون همین درس‌ها رو دارن به خامنه‌ای میدن که با مشت آهنین همیشه با مردم برخورد میکنه. بر روی ایشون با یک شاهزاده خانم گرجم ازدواج میکنه به اسم نینو چاپچاوادزه. این دختری یک شاهزاده گرجی بود به اسم الکساندر چاپچاوادزه.
کسانی که حالا با تاریخ قفقاز آشنا هستن ایشون رو با آقای ایلیا چاپچاوازه شاعر و یکی از پدران استقلال گرجستان اشتباه نگیرن. ما یک شاعری داریم به اسم ایلیا چاپچاوازه، ایشون متولد 1837 خیلی بعدتر از، یعنی چندین سال بعد از ماجرای گریبایدوف به دنیا میاد، شاعر میشه. امروز هم روی اسکناسای بیستلاری گرجستان عکس ایشون رو میتونید ببینید. نه این اشتباه نگید. الکساندر چاپچاوادزه البته با هم فامیل هستن، خیشی دارن. الکساندر چاپچاوادزه شاهزاده بود، توی ارتش روسیه خدمت میکرد و در واقع دختر زیبایی داشت به نام نینو که در 17 سالگی همسر این آقای گریبایدوف میشه و ستایی هم با هم میان تبریز و اونجا این خانم آبستن میشه و گریبایدوف میگه که من میرم تهران و در واقع تهران زیاد جای امنی نیستش، تازه این همه راه رو باید بریم و بچه صدمه میبینه. شما به تفلیس برگردید، من بعد از اینکه در واقع عهدنامه رو به امضای فتحعلی شاه رسوندم به تفلیس خواهم آمد. اونا هم برمیگردن. خب در این مدت که تبریز میشه گفتش که به اصطلاح خلع سلاح بود و روسا حاکم این شهر بودن، هر نوع فسق و فجور رو انجام میدادن بر ضد مردم. یعنی شبها میشدش که در واقع اینا بلند میشدن و مس میکردن سالدات در زبان روسی به اصطلاح یعنی سرباز، حتی میرفتن به زور وارد خانه مردم میشدن، تجاوز میکردن و خیلی کثافتکاری دیگه. و از اون طرف هم چون متاسفانه مردم مسلح نبودن، نمیدونستن باید در مقابل اینها چه کار کنن، تا اینکه در واقع آقای امیرخیزی از خاندان‌های قدیمی تبریزن، حتی یک کوچه من در تبریز به اسمشون هست، به اسم خیابان یا کوچه امیرخیزی، میاد به نزدیک کرمانشاه. اونجا با در واقع بزرگ خان ایل سنجابی به اصطلاح دیدار میکنه و ماجرا بهش توضیح میده که ما اینجا گرفتار شدیم و لشکر ایران هم نیستش، یعنی شهر رو ترک کرده و مردم بی‌دفاعن. خان سنجابی هم 120 تا از بهترین در واقع تیراندازا و سوارکار سنجابی رو بهشون دستور میده که با خانواده‌تون برید و در اونجا ساکن بشید. سنجابی هم 3 دسته بودن، شیعه و سنی و به اصطلاح گورانی ها، که این شیعه و سنی ها وقتی میان به تبریز خب اونجا زاد و ولد میکنن، با مردم شهر بومی شهر به اصطلاح آمیزش میکنن و زبانشون ترکی میشه. گورانی ها خب زبانشون ترکی میشه ولی همچنان به اصطلاح مذهب به اصطلاح اهل حق رو نگه داشتن. در تبریز هم به اسم جوران میشناسنشون و در یک محله سرخاب هم جا میگیرن، در محله سرخاب تبریز اون زمان این 120 خانواده. و حتی خاطرم هست تا حدود 30 سال پیش یکی از کوچه هم به اسم کوچه سنجابی بودش. خب شما ببینید چه وضعیتی بود، یعنی کشور چقدر بی‌دفاع شده، مردم بی‌دفاع شدن. در چنین وضعیتی گریبایدوف با عباس میرزا چانه زنی میکنه، حتی میگم از هر گونه بی‌ادبی و حتی هم خودداری نمیکنه، تا جایی که یک جا کم مونده بود که عباس میرزا به هم بزنه و از امپراتور روس بخواد یه نفر دیگر رو بفرسته. این چه وضع مذاکره کردنه. مثلا جایی که به مذاکره جای سخت میرسید تهدیدش میکرد، گریبایدوف رسما تهدید میکرد و همش قضیه محمود افغان رو به رخ عباس میرزا میکشید و میگفت همون کاری که افغان‌ها با شما کردن ما هم با شما انجام میدیم، میایم مثلا تهران رو میگیریم و الو بله. و بیشترین جایی که اختلاف داشتن با عباس میرزا یکی بحث برگرداندن پناهندگان روس بود. توی جنگ دوم ایران روس تعدادی در واقع از روسا فرار کردن، روسا و لهستانی هایی که در واقع تو سپاه روس بودن ولی رها کردن آمدن اینور در لشکر ایران در واقع خدمت میکردن و اینا خیلی اصرار داشتن اونا رو پس بگیرن و عباس میرزا میگفتش نه این خلاف اصول اخلاقی ما این کارو نمی‌کنیم. و دیگری بحث زنان بود، زنان در واقع مسیحی که حالا یا ارمنی یا گرجی که در ایران بودن. حالا ایشون میدونیم آقا محمد خان آورده بود و ایشون میگفت اینا اتباع روسن و باید حتما بیان به روسیه. خب
بعد ایشون حرکت میکنه و میاد به تهران 11 ژانویه 1829 به تهران میاد و همچنان به اصطلاح بی‌ادبی و گستاخی و حتی جاهایی هم میگن در راه تهران تبریز یک سری از مردم رو هم حتی کشته بود و غارتشون کرده بود. یعنی اطرافیانش که بودن، اون سرباز روسی که بودن، این کار رو انجام داده بودن. به هر حال شما حالا تصور کنید مردم تحریک شده، خشمگین، و این هم با این رفتار داره وارد تهران میشه و حتی به اصطلاح زمانی که میرفت میشه فتحعلی شاه، برخلاف همه که خب وای میستادن در حضور شاه به احترام، این آقا میشست، یعنی کاملا جو بی احترامی میکرد در حضور درباری ها، تا اینکه ایشون آقا شروع میکنن و این زنای گرجی رو و ارمنی رو جستجو کردن از خانه‌های مختلف و اینها رو می آوردن به سفارت روسیه و از اونجا هم ترتیب بازگشتنشون میدادن به سمت روسیه. خب این وسط هم یک نفر بود که راپورت میداد، یک ارمنی بود. متاسفانه ارمنی ها با روس خیلی همکاری کردن در جریان جنگ های ایران و روس و حتی ارامنی که در داخل ایران بودن، از جمله فرد به اسم میرزا یعقوب ارمنی. این میرزا یعقوب در واقع از خواجگان حرمسرای فتحعلی شاه بود و چون داخل حرمسرا بود و با خانه های اشراف و اعیان هم ارتباط داشت، ایشون میدونست مثلا فلان زن مثلا تو فلان خونه است، میرفت راپورتش رو به این گریبایدوف میداد، گریبایدوف هم مأمور میفرستاد، میرفتن خانوما رو توی خونه میکشیدن بیرون و میفرستادنش سفارت. ولی دعوای اصلی در واقع بابت 2 زن ارمنی دعوا شروع میشه. زن آصف الدوله که صحبتش رو کردیم، گفتیم که در واقع چه لطماتی زدش. خب این دفعه خودش قربانی میشه، 2 از زنهاش رو اینا در میارن و قبل از این کم ببرنش به سمت سفارت، میبرن به سمت یک گرمابه، یک حمامی، بعد از اونجا میبرنشون سفارت. این قضیه میپیچه بین مردم و بسیار قضیه سنگین بود. کسی که مثلا زنای صدراعظمن، اون حتی اون معنی حمام بردن هم خب میدونید خیلی معنی بدی داره، یعنی که اول میره حمام، مثلا گویا مثلا عروسه. مثلا مردم شدید به خشم میان. یک آخوندی به نام میرزا مسیح مشتری تهرانی میره بالای منبر، شبانه حتی توی مسجد جمع میشن با همین نور فانوس اینا و میگه که شما مردم، شما رو چه شده؟ غیرت و شرفتون از دست دادید، این روس اجنبی کافر میاد نوامیس شما رو برمیداره میبره، هر کاری دلش میخواد باشون انجام میده. مردم میریزن و سفارت روسیه رو محاصره میکنن. این وسط خب شاه هم مونده چیکار کنه. بعد حتی در واقع به گریبایدوف نامه مینویسه فتحعلی شاه، میگه چطوری تو میتونی این کارو کنی؟ این 2 زن اولا مسلمان شدن، دومی که اینا بچه دارن از همین آقای آصف الدوله، مادر این بچه ها هستن، تو چطوری میتونی این کارو بکنی؟ گریبایدوف هیچ اعتنایی نمیکنه. سپاه در واقع ماموران دولتی هم میبینن نزدیک 4-5 هزار نفر آدم جمع شده. تصور کنید تهران اون زمان، مثلا حالا تهران مثلا دوره ناصری مثلا در حدود 140,000 جمعیت داشته، مطمئنا دوره فتحعلی شاه خیلی از این کمتر بوده. 5,000 نفرش شاید در حدود 50% جمعیت، ببخشید در حدود 20% جمعیت تهران شاید اونجا جمع شده بوده. مثل اینکه مثلا الان 1 میلیون 2 میلیون نفر یه جای توی تهران جمع بشن، چه قیامتی میشه. و خب از کار در واقع ماموران دولتی کاری از پیش نمی بردن. این وسط خود آصف الدوله بلند میشه میره در واقع جمعیت رو مهار کنه که بگه آقا جان مثلا زنای منن دیگه، حالا شما دیگه زیاد چیز نکنین، کارا رو نکنید. بعد ببینید مردم چه واکنشی به این آصف الدوله نشون میدن. اول که با سنگ و کلوخ بهش میزنن تو سرش با سنگ، یعنی مردم میزننش. بعد میگن که برو برای روس‌ها قرمساقی زنانت را بکن، همان بهتر که دائم به ریش درازت گلاب بزنی.
عباس میرزا که روح و جسمش را به امپراتور فروخته است. یعنی این توی تهران این قضیه پیچید که عباس میرزا با روسا ساخته، بزن به چاک و الا قیمت میکنیم. این واکنش خشمگینانه مردم بود، به در واقع خواست واسطه بشه و مردم آروم کنه، مردم بدتر اینجوری باش برخورد کردن و نهایتا شلیک میکنن. یعنی قزاقای روس که در داخل بودن، سالداتا شلیک میکنن به سمت مردم. دیگه این حرکت که اتفاق میشه، چند نفر از ایرانی کشته میشن، دیگه مردم میزنن در سفارتخونه، میشکنن از در و دیوار، میرن بالا میریزن داخل سفارتخونه. و به غیر از یک نفر که گویا دبیر اول سفارت بود، دو تا روایت هستش. یه روایت هست که همین میرزا یعقوب ارمنی که به عنوان مترجم هم تو اون سفارتخونه کار میکنه، اون تونست فرار کنه. یه روایت دیگه است میگه نه، دبیر اول سفارت مالت صبح لباس زنانه میپوشه، با لباس زنانه فرار میکنه و کل 40 نفر از جمله گریبایدوف به دست مردم تیکه تیکه میشن. بعد حالا اینجا خانم هما ناطق که معرف حضورتون هست، یک روایت دیگری از این ماجرا داره. یعنی انگیزه های پشت این قضیه، خانم هما ناطق میدونید که جزء فعالین چپ بود، استاد دانشگاه بود، بعدش هم که حالا تو 1-2 سال مونده به فوتش فکر میکنم، خب میدونید که پشیمون شد از انجام انقلاب، اون واژه معروف گفت خیلی عذر میخوام، برگشت گفتش که گهرا میخورم قاشق و پشیمان و نادم هستم. این خانم یک مقاله داره، تو اونجا میگه که در واقع دیگه صحت سقمش به عهده خانم هما ناطق. ایشون ادعا میکنن که گریبایدوف پیشنهادش به در واقع امپراتور روس این بود که مناطق مسلمان نشین رو ما واگذار کنیم، چون اینا بعد از عهدنامه به اصطلاح گلستان خیلی مشکلات مواجه شدن، مردم نافرمانی میکردن، شورش میکردن، درگیر میشدن، برخلاف مناطق مثلا گرجی نشین که خیلی استقبال کردن، با اینا رابطه خیلی خوبی داشتن، اونجا نه. مثلا ما در داغستان شورش داشتیم، در مناطق به اصطلاح آران و قره‌باغ همیشه مردم درگیر بودن و میگفتش همین قسمت‌های مسیحی نشین رو برداریم، ایروان و به اصطلاح تفلیس و تمام مناطق مسیحی نشین رو برداریم، قسمت مسلمان نشین رو برگردونیم. و انگلستان آگاه میشه از این قضیه و تصمیم میگیره که این سفیر رو حذف کنه و میره در واقع میرزا مسیح مرشد تهرانی رو یه پولی بهش میدن، در واقع ازش میخوان که مردم رو بر ضد گریبایدوف وادار به شورش کنه. این روایت خانم هما ناطق هستش. به هر روی نهایتا این اتفاقی عرض کردم 9 بهمن در واقع مردم جمع میشن، بعد در حدود 11 فوریه یا 22 بهمن حمله به سفارت شروع میشه که تو 22 بهمن 1207 این افراد در واقع کارمندان سفارت روسیه همراه با گریبایدوف قتل عام میشن که البته فکر میکنم روسیه انتقام خیلی سختی گرفت، چرا که دقیقاً 150 سال بعد در همون روز در واقع انقلاب اسلامی کمونیستی رو به پیروزی رسوندش در ایران. یکی از عوامل بود البته. بعد در آخرین یادداشتم که کاغذهایی که ازش مونده از این آقای به اصطلاح گریبایدوف، دستخط ازش مونده، داشته می نوشته برای خودش، نوشته که فتلی شاه اصلا برایم مهم نیست. این دستخطی که اونجا توی سفارتخونه بعداً پیدا میکنه. به هر حال فتلی شاه خیلی میترسه، یک هیئتی رو به اصطلاح آماده میکنن، یکیشون پسر عباس میرزاست به نام خسرو میرزا، خود میرزا تقی‌خانه که بعدها در زمان ناصرالدین شاه نام امیرکبیر به خودش میگیره، و محمد خان زنگنه امیر نظام. یک همچین هیئتی رو آماده میکنن و یک الماس 88 قیراطی بسیار با ارزش که قدمتش در واقع مال 970 میلادی بود، یکی از پادشاهان هند روش حتی حکاکی داشت،
به اسم برهان شاه. البته بعداً فتحعلی شاه اسم خودش رو شکاکی میکنن که این باعث میشه کلی ارزش الماس هم بیاد پایین. الماس 88 قیراط داره، وزنش بوده 88 قیراط. اینم میده به اونا و اینا میرن به سن پترزبورگ عذرخواهی میکنن و با توجه به اینکه خود روسیه هم درگیر بود، اگه اشتباه نکنم درگیر جنگ با عثمانی بود، عذرخواهی رو میپذیره و حتی یه مقدار از غرامت رو هم میبخشه. و جالبه بدونید که حالا همونطور که طبق عکس میبینید بعدها در دوران شوروی این الماسی که نادرشاه از هند آورده بود عکسش رو در تمبرهاشون چاپ میکنن. حالا یه بعدم نیست درباره چیز بهتون بگم، درباره همین همسر آقای گریبایدوف. همسرش وقتی خبر تهران میرسه که در تهران چه اتفاق افتاده، از شدت ناراحتی بچه رو سخت میکنه و لباس سیاه میپوشه. زیادم دیگه عمر نکرد، تا 40 سالگی بیشتر عمر نکرد و هم تا آخر عمرش هم سیاه پوش موند. و با اینکه توجه که هم زیبا بود و هم دختر یک شاهزاده گرجی بود و هم همسر گریبایدوف بود، خیلی از شاهزادگان هم روس هم گرجی ازش خواستگاری کردن ولی به همشون نگفت و تا آخر عمرش هم وفادار موند و برای همین در گرجستان مشهور شد به گل رز سیاه تفلیس، به خاطر اینکه همیشه پیرن سیاه تنش بود. و در 40 سالگی هم به نوعی از غصه همین گریبایدوف دق میکنه و در سن جوانی میمیره. این هم ماجرای گریبایدوف. ولی هنوزم نام گریبایدوف هم در خیابانهای گرجستان هم در خیابانهای روسیه خیابانهایی هستش که به اسمش هست هنوزم. و روش این ماجرا تموم میشه تا ما برسیم به خود در واقع عباس میرزا. عباس میرزایی که از در واقع جنگ شکست خورده، مغموم هستش و از لحاظ روحی هم خیلی افسرده است. خب در مورد عباس میرزا خب در تاریخ ما کمتر بهش پرداخته شده. متاسفانه تاریخ همیشه افراد پیروز رو در واقع مطرح میکنه. با اینکه عباس میرزا خیلی زحمت کشید، خیلی شجاعت به خرج داد، مردانه جنگید، ولی به دلیلی که ناکام بود چندان در تاریخ ما ازش نام برده نمیشه. ولی جالبه بدونیم که عباس میرزا یک پیروزی بسیار بزرگ در مقابل عثمانی ها داشت و که منجر میشه به 2 معاهده. یک معاهده در واقع در زمان خود عباس میرزا بسته میشه، یک معاهده در زمان محمد شاه بسته میشه که پایان در واقع جنگ ها میشه. ماجرای جنگ در واقع ایران و عثمانی از اینجا شروع میشه که حدود 2-3 سال قبل از جنگ دوم ایران و روس یکی از همسران فتحعلی شاه که قصد زیارت داشتن، عتبات عالیات، اونجا مورد ضرب و شتم در واقع مأموران عثمانی قرار میگیره. از اون طرف هم در آن سوی عثمانی یعنی سمت غربش یونانی ها جنگ های استقلال طلبی خودشون رو شروع کرده بودن. حالا یک روایت هست میگه سلطان عثمانی به ایران حمله ور شد، یک روایت هم هست که میگه نه، این عباس میرزا و برادرش در واقع محمد علی میرزای دولتشاه در واقع جنگ رو شروع کردند. محمد علی میرزا دولتشاه فرزند اول فتحعلی شاه هستش. مادرش پریچه خانم یه همسر گرجی فتحعلی شاه بود، ولی چون بر طبق وصیت و خواسته آقا محمد خان ولیعت حتما باید مادرش قاجار می بود، این در واقع ایشون ولیعت نشد و همیشه هم سر این موضوع شاکی بود و میگه اصلا عباس میرزا هم از به عنوان ولایت عهد به رسمیت نمیشناخت. حاکم لرستان بود، حاکم کرمانشاه بود. خب با توجه به اینکه در مناطقی حکومت میکرد هم مرز با عثمانی بود، در واقع ایشون از سمت جنوب حمله میکنه، عباس میرزا هم از سمت آذربایجان حرکت میکنه، در واقع حمله میکنه. پیروزی بزرگی هم به دست میارن. سلیمانیه رو میگیره،
و به سمت بغداد حرکت میکنه. ولی متاسفانه در نزدیکی طاق کسری، یعنی در همون محل طاق کسری که در واقع اردو زده بودن، وبا میگیره و فوت میکنه. عباس میرزا هم از این طرف پیروزی بزرگی به دست میاره در مقابل عثمانیان. دو بایزید رو میگیره، بعد یه منطقه مثل توپراق قلعه رو میگیره و میره به سرعت به سمت ارزروم، چون اینا اعتقاد داشتن که ما باید برگردیم. در واقع هم تا ارزروم به ایران تعلق داره و بغداد هم به ایران تعلق داره از لحاظ تاریخی، یعنی اعتقاد داشتن همون مرزهای دوران شاه عباس اینا تجدید کنن و البته هم حق داشتن، چون شما از ارزروم به این ور وقتی میایین به سمت ایران، همین شهر دوقبایزید، مردمی که در این مناطق زندگی میکنن یا کرد هستن یا آذری هستن، یعنی ترکه نمیشن، به قول من آذری هستن، با زبان آذری هم صحبت میکنن. بعد سلطان عثمانی خواستار صلح میشه، جناب فتحعلی شاه درخواست صلح قبول میکنن. بیشترین دغدغه فتحعلی شاه این است که آقا با زائرین کربلا و نجف و مکه خوش رفتاری بشه، اینو بگنجونید و باور نکردنی است. و در مقابل تعهد سلطان عثمانی همه این مناطق با ارزش رو پس میده. یعنی ایرانی ها تا خود نزدیک بغداد پیش رفته بودن. سلیمانی، شما نگاه کنید تمام بدبختی هایی که مردم کرد در شمال عراق بعدها کشیدن در دوران بعثی‌ها، تمام بدبختی هایی که کردها در ترکیه کشیدن، برمیگرده به این تصمیم نابخردانه فتحعلی شاه. اون موقع این آدم برای برگردوندن شهرهای قفقاز دیگه دست به دامان انگلیس و اینا میشد، دستی خودش این شهرهای به این با ارزش رو خیلی راحت واگذار کرد در مقابل به اصطلاح یه تعهد سلطان عثمانی و همین راحتی. برای همینم اینا چندان در تاریخ مطرح نشده، این پیروزی و فتح عباس میرزا. تنها کاری که عباس میرزا میکنه، میره یک در واقع ایل و طایفه شیعه ترک زبان رو به نام قره‌پاپاق میاره به این سوی مرز و اونها رو در اونجا ساکن میکنه و جایی که الان در واقع بهش میگیم نقده، همون ایل قره‌پاق اونجا داره زندگی میکنه و اینها در دوران بعد جنگ جهانی اول با کردها درگیر میشن. زمانی که اسماعیل سیموتقو آذربایجان ناامن میکنه، کشتار خیلی بدی میکنه از این قره‌پاپاق‌ها. عرضم به خدمتون که سال 58 هم اردیبهشت 58 هم دوباره اینها میفتن به جان هم دیگه، یعنی کرد زبان ها و ترک زبان ها با هم اونجا درگیر میشن و متاسفانه جمهوری اسلامی از این قضیه خیلی سوء استفاده میکنه. شهر نقده الان یک قسمتش کرد نشینه، دقیقا یه خیابون تقسیم میکنه شهر رو، یه قسمتش ترک نشینه و سپاه پاسداران همیشه در طول این سالها میرفته این قسمت شیعه رو، یعنی قسمت ترک نشینو، اسلحه میداده به مردم عادی و بهشون یاد میداد مثلا برید حمله کنید، اینا رو مثلا فلان جا بزنید، قشنگ اینا رو مینداخت به جون هم. و جالب بدونید الان مشهورترین خواننده پانتورک که الان در باکو است، یک فردی است به اسم شهاب تقی‌زاده، اگه شما نکنم اسم خودش رو عوض کرد در باکو، یک دختر اهل باکو رو گرفت، اسم خودش گذاشت آراز الساس، یعنی آراز که همون عرسه، الساس یعنی صدای ملت. و در واقع شعرهایی که میخونه همش در مورد این بحثای پانتورکیسم رو میکنه، میگم تهران رو ویران خواهیم کرد، تهران رو خواهیم سوزاند، اله خواهیم کرد، بهمان خواهیم کرد. شعر بین پانتورکا بسیار محبوبه، یعنی نفر اولشونه تو بحث موسیقی. به هر حال از عباس میرزا بگیم. عباس میرزا همونطور که در برنامه‌های پیشتر هم گفتیم، خب بحثی که براش خیلی مهم بود بحث نوسازی و تجدد ارتش ایران بود، ولی قضیه فقط به ارتش محدود نشد. عباس میرزا در حین جنگ‌ها متوجه عقب ماندگی مفرط فرهنگی و فکری جامعه ایران میشه و تصمیم میگیره برای تغییر در جامعه ایرانی یک سری اقدامات اصلاحی رو انجام بده. خب
من چند از اقدامات مهم ایشون رو اینجا نام میبرم. اولین کاری که ایشون انجام میده بحث اعزام دانشجو هستش. اول قرار بودش که با گاردان صحبت کرد، با ژنرال گاردان، که حتی بچهای ایرانی برن فرانسه تو پاریس درس بخونن. بعد خب ژنرال گاردان خب برگردون فتحعلی شاه، ماجراش همه میدونیم چرا، با سفیر انگلیس به اصطلاح هماهنگ کردن و 2 تا دانشجو فرستادن. یکی به اسم محمد کاظم، در واقع پسر نقاش باشی بود، محمد کاظم معروف محمد کاظم فرزند نقاش باشی. یکی هم حاجی بابای افشار. اولی رو میفرستن که نقاشی مدرن رو یاد بگیره، دومی میفرستن که پزشکی یاد بگیره. بعد چیزی گزارش هایی که هستش این 2 تا درس نخون بودن و هم تنبل بودن و تازه انگلیسی هم یاد نمی گرفتن. یعنی گزارشی که از وزارت خارجه در مورد این 2 نفر هست. حتی این خود این حاجی بابا نتوانست درسش رو تموم کنه و آخر سر چون تو بیمارستان لندن کار کرد و به صورت تجربی آمد شد دستیار پزشک به اصطلاح فتحعلی شاه، بعدا هم شد پزشک مخصوص محمد شاه، در واقع دکتر تجربی بود. بعد هم جیمز موری انگلیسی اون کتاب معروف نوشت به اسم حاجی بابای اصفهانی که خود این حاجی بابا خیلی عصبانی شد وقتی فهمید که جیمز موری همچین کاری کرده و اسمش رو در واقع گذاشت رو اون کتاب. این حاجی بابا اصفهانی در واقع این هستش، اینشون نفر اولی اعزام به لندن هست برای تحصیلات. بعد عرضم به خدمتون که بعدا هم خب نفوذی به هم میزنه به خاطر که دیگه طبیب دربار شده بود. 2 تا پسرش، یکیش میشه معین لشکر، میرزا علی معین لشکر، یک پسرش هم میشه میرزا محمد تقی معروف اقبال الملک، داماد میرزا آقاخان نوری میشه. دوباره در سال 1815 عباس میرزا از یک صاحب منصب ارتش انگلیس به اسم کلونل جوزف دارسی، صاحب منصب توپخونه بوده، میخواد که 5 نفر رو اعزام کنن برن لندن درس بخونن. که در می 1819 همون ابوالحسن خان ایلچی معروف به اصطلاح جواد ظریف اون دوران در مأموریتی که به لندن داشت به اینا میگه آقا ما دیگه نمیتونیم بیشتر از شما رو تامین کنیم، به جز 1 نفر که پزشک بود بقیه برگردید. فقط یکی از اون دانشجوها که اسمشون میرزا صالح شیرازی بود 500 پوند لیره استرلینگ بهش میده که آقا یه سری در واقع ابزار و ماشینالات بخرید و بیارید ایران. و جالبه که این آقای میرزا ابوالحسن خان ایلچی در واقع تو همون لندن میرزا صالح شیرازی رو برمی‌داره میبره تو تشکیلات فراماسونری و ایشون رو هم ماسون میکنه. میرزا صالح شیرازی هم میاد در واقع دستگاه چاپ رو میخره و میاره تبریز و در سال در واقع 1825 چاپخونه سوربی در تبریز دایر میشه. اولین چیزی هم که چاپ میکنن قرآن هستش، کتاب قرآن هستش. و 10 سال بعد از این، یعنی 2 سال بعد از مرگ ناجوانمردانه عباس میرزا، حالا میگم چرا ناجوانمردانه، چون عباس میرزا به قتل رسید، برخلافش خیلی از منابع تاریخی میگن مریض شد در مشهد، نه متأسفانه ایشون رو ناجوانمردانه کشتن که حالا میگم چطوری. 2 سال بعد از در واقع وفات عباس میرزا اولین روزنامه به نام روزنامه اخبار چاپ میشه. روزنامه اخبار چاپ میشه، دقیقا این هم برگردان همون نیوزپیپر بود، در واقع اینو برداشتن ترجمه کرده بودن. اولین چیزی هم که تیتر میزنه بحثش اخبار در واقع دارالسلطنه تهران بود که شاه چیکار کرده، بعد جریان قتل عام ترکمن‌ها به دست عباس میرزا در خراسانه. حالا اونم داستانش میرسیم عباس میرزا چیکار کرد با این ترکمن‌ها در اواخر عمرش، در گزارش درباره اونها هستش. و عباس میرزا موفق نشد که چیزی که تلاش کرد واسش رو محصولش در واقع ببینه که همون روزنامه به اصطلاح کاغذ اخبار. خب همه این گام بزرگی در واقع به وجود می آورد که کم کم حداقل یک طیف اقلیت شکل بگیره که بعدا بهشون میگن روشنفکر،
که آگاه بشن از وقایعی که داره در دنیای پیرامون داره اتفاق میفته، چه اتفاقایی در اروپا داره میفته. همینا در این روزنامه در واقع منتشر میشد، اینها میدیدند، در قهوه خونه ها برای بی ثباتا میخواندند و بذر در واقع مشروطیت از همینجا زده میشه. و یکی از کارهای عباس میرزا همینه که همون زمانی که چاپخونه صلبی رو در تبریز دایر میکنن، دانشجو میفرسته به روسیه واسه آشنایی با کار چاپ سنگی. دومین کاری که میکنه، تلاش میکنه برای کوچ دادن انگلیسی ها به آذربایجان. یعنی فکر میکرد عباس میرزا به این باور داشت اگر ایرانی ها با اروپایی ها مراوده داشته باشند، اون فرهنگ ارتجاعی و آخوندیشون رو کنار میذارن و اخلاق و فرهنگ اروپایی رو ور میدارن. کلا عباس میرزا به انگلیسی خیلی علاقه داشت و به فرهنگشون. همین میرزا صالح شیرازی که صحبتش کردم 3 بار در لندن آگهی میده که آقا در آذربایجان زمین رایگان بهتون میدیم، میتونید بیایید به خانواده تشریف بیارید، شروع کنید کشاورزی کنید، هر کار تجارت کنید و ما شما رو حمایت میکنیم. و عجیب اینجاست که حتی یک انگلیسی به این دعوت در واقع پاسخ مثبت نداد و از این جهت ناکام موند. من یه قسمتی رو یه درد دلی هستش که عباس میرزا با یک صاحب منصب فرانسوی به اسم پیر آمدی ژوبر کرده رو براتون میخونم، با اندیشه های عباس میرزا در اون دوران آشنا بشید. ببین چی بهش میگه. ای مرد بیگانه، تو این ارتش و این دربار و این خیمه و خرگاه را میبینی، ولی گمان مکن که من مرد خوشبختی هستم. چگونه میتوانم خوشبخت باشم؟ افسوس تمام کوشش های من و دلاوری هایم همچون موج خشمگین دریا در برابر صخره استوار، در برابر سپاه روس شکست خورده است. مردم فتوحات مرا می ستایند، ولی من از خود از ناتوانی خویش آگاهم. چه کردم که مورد احترام جنگاوران غرب واقع شدم؟ چه شهری را تصرف کردم؟ چه انتقامی گرفتم از کسانی که بر سرزمین‌های ما دست انداختند؟ از شهرت فتوحات ارتش فرانسه آگهی دارم و همچنین دانستم که شجاعت روس‌ها در برابر فرانسویان جز یک مقاومت بیهوده نیست. با این همه یک مشت سرباز اروپایی تمام دسته‌های سپاه مرا با ناکامی مواجه ساخته و با پیشروی‌های تازه خود ما را تهدید می‌کنند. آن چه قدرتی است که شما را تا این اندازه از ما برتر ساخته است؟ دلایل پیشرفت شما و ضعف ثابت ما کدام است؟ شما هنر حکومت کردن، هنر پیروز شدن، هنر به کار انداختن همه وسایل انسانی را می‌دانید. در صورتی که ما گویی محکوم شده ایم که در منجلاب جهل غوطه‌ور باشیم و به زور درباره آینده خود بیندیشیم. آیا قابلیت سکونت و باروری خاک و توانگری مشرق زمین از اروپای شما کمتر است؟ اشعه آفتاب که پیش از آن که به شما برسد نخست از روی کشور ما می‌گذرد. آیا نسبت به شما نیکوکارتر از ماست؟ آیا آفریدگار نیکی دهش که بخشش‌های گوناگون می‌کند خواسته است که به شما بیش از ما همراهی کند؟ من که چنین اعتقادی ندارم. ای بیگانه، به من بگو که چه باید بکنم تا جان تازه به ایرانیان بدهم. آیا من هم باید که مانند این تزار مسکو که کمی بیش از این از تختش پایین می آمد تا شهرهای شما را تماشا کند، منظورش چیزه؟ پیتره، از ایران و تمام این دستگاه پوچ ثروت دست بکشم؟ یا بهتر آن است که مرد خردمندی جستجو کنم و هر چرا که شایسته و بایسته یک شاهزاده است از او بیاموزم. میبینید که عباس میرزا بسیار دغدغه‌منده، به خصوص از اون ناراحتی و اندوهی که بعد از اون شکست
دوم بهش عارض شد، تلاش میکنه به هر شیوهی که ازش ایران رو و مردمش رو تغییر وجود بیاره. خب و قابل تصور است که با چه مشکلاتی مواجه هست. شما تصور کنید حتی وقتی که ایشون آورد در واقع لباس‌های نوع بر تن ارتش ایران کرد، لباس متحدالشکل، هم سپاهی‌ها خودداری میکردن از پوشیدن لباس‌ها، هم ملاها مذمت میکردن، نکوهش میکردن عباس میرزا رو، میگفتن جامعه کفر بر تن به اصطلاح جیش مسلمین کرده است، بر تن سپاه اسلام کرده است. خب یک حدیثی هست که میگه لا تشبه بالکفار، یک حدیثی از پیامبر اسلام، اینو واسه چیز به کار میبردن، واسه عباس میرزا به کار میبردن که ما رو چرا شبیه کفار کردی. حتی عباس میرزا که درگیره که با سربازا داشت که آقا این چکمه ها رو از پاهاتون در نیارید، سر چکمه مشکل داشت عباس میرزا، چون بسیار آدم دقیقی بود، بسیار مراقب سربازاش بود، یک از لحاظ اخلاقی میگن انسان بسیار مهربانی بوده، بسیار آدم دادگری بوده، انسان شریفی بوده و حواسش بود به سربازاش که چه اتفاقی داره میفته. وقتی میدید که این سربازاش اون چکمه رو در آوردن و اون کفشای گیوار پاشون کردن، من خیلی ناراحت شدم که چرا در میارید، مگه شما نظامی نیستید؟ یعنی تا این حد مشکل داشت، زیر بار نمیرفتن، مقاومت میکردن. خب به غیر از این بحث کارهایی که حالا بحث روزنامه انجام میده، چاپخونه میاره، آدم میفرسته اروپا واسه تحصیل، حالا با اون مشکلات، ایشون یه داستانی که داشت بحث توجیهات دینی می آورد واسه تجدد، برای اینکه با آخوندا بتونه مقابله کنه. خب عباس میرزا آدم متشرعی هم بود، نمازش رو میرفت، نماز جمعه هم شرکت میکرد، حتی بعد از نماز میشست تو مسجد با ملا هم صحبت میکرد. با این حال وقتی میدید مخالفت ملایان رو میدید، تلاش میکرد که اینها رو یه جورایی راضی کنه و توجیه دینی میتراشید. مثلا میگفت شما این پیشرفت اروپا رو که میبینید، اینا چیزی نیستش که مال این کفار باشه، که اینا در سرزمین اسلام بوده، اینا اومدن از ما گرفتن بردن، ما یادمون رفته، ما در واقع داریم هم پیشرفته اسلام رو داریم برمیگردونیم. ببینید این بنده خدا چه گرفتار شده بود که این داستان سرایی میکرد یه جوری در واقع بتونه رو مغز این ملاهای تأثیری بذاره. خب حرکت بعدیش ایشون تلاش میکنه یک سری کارخونه رو در تبریز ایجاد کنه. کارخونه بافندگی، اولین ریختگری توپ و کارخونه بارود در تبریز که گفتیم که مردم نادان چطوری به تحریک میرزا فتاح مشهد حمله کردن، کارخونه از بین بردن. حتی اولین کاوش برای معادن مس و زغالسنگ در اهل رو عباس میرزا شروع میکنه در شهر تبریز خیابون کشی کردن، حتی درختکاری کردن به سبک اروپا. چندین عمارت میزنه، مثلا یکی از عمارتش که هنوزم اسمش تبریز هست، باغ شماله، یک باغ بود به سبک ایرانی که یک عمارت کلافرنگی ساخته بودن، حالا امروز به عنوان یک محله شناخته میشه. یک ورزشگاه تبریزه که بعداً در ورزشگاهی که الان هستش، ورزشگاه قدیمیش البته، که مربوط به ورزشگاه باغ شمال در همین محله زده بودن ورزشگاه فوتبالو، که بعد از انقلاب اسمش عوض کردن گذاشتن ورزشگاه تختی. اینا در واقع اون باغی که تو اون محله بود یادگار عباس میرزا بود. خب به غیر از اینها یعنی کار بزرگ دیگر هم انجام میده، ترجمه آثار اروپاییه. من چند تا از آثارشون رو نام میبرم: تاریخ پتر کبیر، تاریخ شارل دوازدهم اثر ولتر، مترجمش رضا مهندس باشی، تاریخ اسکندر، تعلیم نامه در آبله زدن، تاریخ تنزل و خرابی دولت روم، ترجمه رضا مهندس باشی، کتاب جین ادوارد بروجس، ترجمه میرزا صادق، جهاننمای جدید یا جغرافیای کره، ترجمه دبیرالملک فراهانی، و تاریخ ناپلئون رضا، دوباره مترجم رضا مهندس باشی. در واقع تلاش میکرد به این صورت فرهنگ اروپا رو وارد ایران کنه. و حتی جالب، با اینکه خودش انگلیسی بلد نبود، یک کتابخونه به زبان انگلیسی توی در واقع کار خودش گذاشته بود.
از جمله دایره المعارف بریتانیکا. خب کار دیگری که انجام میده اصلاح و بازسازی نظام مالیاتیه. خب عباس میرزا 2 تا مشاور مدبر داشت، یکی میرزا سلیمان خان قاجار بود، دیگری هم میرزا عیسی قائم مقامه. میرزا عیسی قائم مقام پدر همون ابوالقاسم قائم مقام فراهانی صدراعظم بزرگ دوران قاجار هستش که اینها در نایب السلطنه تبریز هم وزیرش بودن و هم مشاورش بودن. در مورد همین بحث نایب السلطنه تبریز، چون بحث در تاریخ ما اهمیت زیادی داره، فقط بدانیم که در حقیقت از کی تبریز تبدیل به دارالسلطنه میشه. این ماجراش برمیگرده به سال 1804، یعنی دمدمه آغاز جنگ‌های ایران و روس هستش. یک شخصی به اسم جعفرخان دنبلی که در واقع حاکم خوی بود تلاش میکنه در واقع مثل یک تجزیه طلب در آذربایجان حکومت مستقلی بزنه. عباس میرزا میره برای سرکوبش و دیگه که بعدش که جنگ‌های ایران روس شروع میشه، ایشون دیگه کلا در تبریز مستقر میشه و تبریز و حکم برای صادر میشه و در این حکمی که فتحعلیشاه صادر کرده ایشون رو معرفی کرده به عنوان حکمران آذربایجان و قره‌باغ از قفلانکوه، همون قافلانکوهه، تا دربند. قافلانکوه که نزدیک تبریز هستش. یک نکته ریزی تو این حکم هستش، در این حکم هستش. ما میدونیم از لحاظ تاریخی آذربایجان به سرزمین‌های جنوبی رود ارس میگن که امروز تجزیه طلبا میگن نه آقا اونورم آذربایجانه. درسته اونجا نام‌های تاریخیش ارام بوده، شیروان بوده و به عنوان بعداً به اسم خانات میشناختیم، خانات شوشا، خانات به اصطلاح قره‌باغ. ببینید چه حکمی فتحعلیشاه میزنه، چه میگه؟ حاکم آذربایجان و قره‌باغ. اگر قره‌باغ جزو سرزمین‌های تاریخی آذربایجان بود، چه دلیلی داره که فتحعلیشاه یه و بذاره بگه آذربایجان و قره‌باغ؟ این در واقع باطل بودن و جعلی بودن ادعای پانتورکار همینجا نشون میده. به هر حال عباس میرزا دیگه بعد از اینکه خب روسا تا مرز ارس عقب میشینن، دیگه در همون تبریز مستقر میشه و اقدامات عمرانی و اصلاحیش خب شروع میکنه. البته پیش از جنگ دوم شروع کرده بود و اتفاقی که در تبریز شکل میگیره جریان در واقع میشه گفت خردورزی. من کلمه روشنفکری رو به کار نمیبرم چون روشنفکری در بعد از انقلاب یک واژه خیلی بدنام و زشتی شد. من میگم جریان خردگرایانه، جریان خردورزی و مکتبی شکل میگیره در تبریز در اثر اقدامات عباس میرزا که اصطلاحاً ما در تاریخ تفکر ایرانی معروف هستش به مکتب تبریز. این مکتب تبریز در واقع 2 تا چیز داره، بود داره. یکی نوسازی مادی کشوره که عباس میرزا شروع کرد، کارخونه زدن و نمیدونم نو کردن ارتش رو، که همین اقدامات عباس میرزا رو رضا شاه بزرگ به صورت خیلی گسترده تر و قدرتمندانه تر پیش میبره. دقیقا همون ایجاد ارتش منظم، تأسیس کارخونه ها و دومی تجدد در بحث تجدد خواهی در اندیشه است. خب این بحث خیلی مهمیه، تاریخ ما رو شکل میده. 3 نهله فکری شکل میگیرن بعد از این. اول از تبریز شروع میشه و بعد به بقیه ایران سرایت میکنه. البته وقتی میگیم بقیه ایران فکر نکنیم مردم عادی، نه، مردمانی که آگاهیشون نسبت به بقیه بیشتر بود. حالا 1% کوچیک از جامعه در واقع شکل میدادن ولی تاثیرگذاری اینها بسیار عظیم بود، چنانکه از نتایج همینها، تفکر همینها، ما انقلاب مشروطه رو داریم. ما 3 تا نهله فکری شکل میگیره. یکی نهله یا در واقع منش غربگرایی بود، یعنی یک سری از ایرانی ها بودن مثل خود همین میرزا ابوالحسن خان ایلچی، مثل میرزا صالح شیرازی. اینا کسانی بودن که رفتن انگلستان رو دیدن، روسیه رو دیدن، به شدت تحت تاثیر پیشرفت اونجا قرار گرفتن
و گفتن که الا بالله ایران باید یک کشور غربی بشه تا ما باید از این وضعیت نجات پیدا کنیم. قسمت دیگه در واقع که حالا بعدتر پیش میاد تفکر در واقع باستانگرایانه است. حالا ما میرسیم در دوران محمدشاه قاجار که میبینیم چه موجی از باستانگرایی در ایران راه میفته. بعضی فکر کنن این ماجرا فقط مال بعد از انقلاب مشروطه و دوران رضاشاه بزرگه. نه، استارتش در همین دوران عباس میرزا و به ویژه در دوران فرزندش محمدشاه قاجار استارت میخوره. بحث بازگشت به ایران باستان که شما حتی یکی از مثال هایی که میتونم بزنم، اگر اشتباه نکنم، اگر اشتباه است دوستان تصحیح کنن، ادیب الممالک فراهانی شعری برای مظفرالدین شاه می نویسه، میگه ای پیر شتربان بربند کجاوه، از شرق در آمد باز امیرایت کاوه. حتما اینو شنیدید. بعدها در دوران در زمان شاه بود که امیر آرام موسیقی بسیار زیبایی روی این گذاشت و بسیار زیبا هم خواند. یک آهنگ حماسی هم شده. تماما تمثیل از ایران باستانه. شعر رو دیده باشید، همش درباره که عظمت ایران باستان میگه و حتی مظفرالدین شاه به نوعی به کاوه آهنگر هم تشبیه میکنه. میگه از شرق در آمد باز امیر آیت کاوه، یعنی یک امیری است که نشانه های کاوه رو داره. این برمیگرده به همون تفکر باستانگرانه. یه تفکری هم شکل میگیره که ترکیبی از این دوتا تفکره، یعنی ملیگرایی، ایرانگرایی، در این حال باور داره به پیشرفت‌های غرب و میگه ما باید اون پیشرفت‌ها رو اخذ کنیم بدون چون و چرا، که نمونهش رو میتونیم از میرزا فتحعلی خان آخوندزاده میشیم یه مثال بود که حالا ما در برنامه بعد درباره افکار اینها بیشتر صحبت میکنیم. خب تبریز تبدیل میشه به شهر تجدد. خب با توجه به اینکه با استانبول هم ارتباط داشت، استانبول در واقع محصولات اروپا رو میگرفت، تبریز هم از طریق به خاطر موقعیت ممتاز جغرافیایی که داشت، هم از یک طرف با روسیه سن پترزبورگ در واقع ارتباط داشت، هم با استانبول و اولین محصولات تجدد به یا مدرنیته به نوع دیگه به شهر تبریز میرسید. این لقبی که تبریز گرفته به عنوان شهر اولین چاپخانه و خیلی چیزای دیگه به خاطر همین قضیه است. یعنی یکی اقدامات خود عباس میرزاست و دیگری موقعیت جغرافیایی خاص تبریزه. و جالبه بدونیم که تهرانی که پایتخته، خب اینجا در چنبره ملایانه و تهران میشود شهر سنت و حفاظت از سنت و تبریز میشه تجدد. و حتی این ملایان این چیزهایی که عباس میرزا مطرح میکرد رو به عنوان بدعت در دین در واقع میشناختن و محکومش میکردن، که این تضاد فکری بین دوتا شهر، البته به این معنی نیست که همه تبریزی‌ها روشنفکر شده بودن، نه، ما در همون دوران مشروطه میبینیم قسمتی از شهر تبریز به ویژه محله به اصطلاح دوچی، حالا فارسی ترجمهش میکنم به شتربان، به رهبری یک آخوندی به نام میر هاشم، اینا در واقع از شیخ فضلالله نوری و محمد علی شاه حمایت میکنند و درگیر میشن با ستارخان. توی تبریز هم مرکزیت مشروطیت به نوعی در محله چرنداب بود که محله چرنداب راست کوچه در امتداد همین چرنداب، اینجا هم در واقع یک محله روشنفکر شده بود و این دوتا یعنی در خود تبریز هم یک جنگ داخلی شکل گرفته بود که آخر سر ستارخان پیروز میشه بر این مرتجعین و حرکت میکنه به سمت تهران. به هر حال مکتب تبریز یا مکتب تبریز که در یکی از مهمترین شاخه‌اش میهن‌پرستی و ملیگرایی ایرانی بود، خب میدونیم که حرکت میکنه. در ادامه حالا توضیح میدیم راجع به متفکرین این شیوه از طالبوف، احمد کسروی، کاظمزاده ایرانشهر صحبت میکنیم، از اندیشه‌هاشون میگیم. دو تا در واقع اتفاق بزرگ در ایران به وجود میاره، یکی همون انقلاب مشروطیت هستش و دومی ظهور رضاشاه هستش.
که حالا در برنامه بعد بهتون توضیح میدم که چطوری رضا شاه در واقع پا بر روی سکویی گذاشت که این سکو در واقع به توسط خردگرایان و میهن‌پرستان آذربایجانی شکل گرفت. یعنی پایه و اساس میهن‌پرستی ایرانی در آذربایجان شکل گرفته بود. به هر روی از دیگر اقدامات عباس میرزا تعمیر کاروانسراهایی بود که در آذربایجان خب اون دوران جنگ داخلی بعد از صفوی اکثر این کاروانسرا متروک شده بودن، دوباره اینها رو درست میکنه. ولی متاسفانه بعد از جنگ دوم یعنی ترکمنچای به خاطر اینکه خزانه کاملا خالی شد به اصطلاح دیگه نتونست اون اقدامات عمرانیش ادامه بده، دستش به قول معروف تنگ شد و حتی دانشجوها هم نتونستن خرجشو بدن و ناچارن برگردوندن چند تاشو. و ایجاد چاپارخانه ها و خب قبلا رسم بود که ماموران دولتی وقتی مسافرت میکردن میرفتن در خانه های روستاییان میماندن. یک رسم بود به نام مهمانداری. حالا این روستاییان حالا داره نداره مجبور که از این دولتی ها به اصطلاح پذیرایی کنه. عباس میرزا این قضیه رو ور میداره، چاپارخانه های ایجاد میکنه که با کمک حدوداً 20-25 تا اسبم تو هر کدوم از اینا در این مسیر تهران تا تبریز حدود 20 تا 25 تا اسبم گذاشته بودن، تقسیم کرده بودن بین این چاپارخانه ها که وقتی خبر رسانی سریع بشه تا با کمک این اسبا 3 روزه در واقع خبر به تهران میرسید. و چاپارخانه رو هم مکانی میذاره واسه به اصطلاح اقامت ماموران دولتی که از تهران به تبریز میان یا از تبریز برعکس به سمت تهران میرن. این هم از کارهایی که میشه گفت ایشون انجام دادن. در مورد ایشون 2 تا چیز داریم، ایده داریم، 2 تا قضاوت داریم. قضاوت که حالا اروپایی‌ها میکنن در موردشون اکثرا مثبت، از شجاعتش گفتن، از اون دادگریش گفتن، از فکر بازش گفتن، ولی خب تفکر منفی هم داریم. مثلا آقای هوشنگ طالع که اگه اشتباه نکنم از وابستگان به جبهه ملی، اگه اشتباه نکنم جبهه ملی یا حزب پانیرانی است، نقدایی داره نسبت به عباس میرزا. مثلا یکی از نقداش اینه که میگه این آدم شجاعت و تدبیر لازم رو نداشت. به عنوان مثال در جنگ بچه‌هاشو ناگهان از جنگ فرا میخونه. ماجراشو گفتم که این باعث میشه سربازا میبینن به هم بریزن فرار کنن. بعدش احساسات برش غلبه میکرد و زمانی که یه دونه شکست میخورد خودشو میباخت. بله عباس میرزا یک آدمی بود که خیلی عاطفی بود و گفتیم به اصطلاح به هم میریخت اصطلاحاً. این هم خودش شاید یه تاثیر داشتش تو اون شکست‌های نظامیش. و این میشه گفتش که خلاصه از اقدامات عباس میرزا بود. در مورد روزنامه اخبارم که صحبت کردیم و شکل‌گیری مکتب ایران. خب داستان عباس میرزا البته دیگه چیزی ازش نمونده، میذاریم و پایان فتحعلی شاه رو واسه برنامه بعد و همچنین شکل‌گیری مدرسه صدر اصفهان که بحث خیلی مهمی هستش. من در برنامه بعد برای شما و همینان عزیزم توضیح خواهم داد. سپاسگزارم شهرام جان، استفاده کردیم طبق معمول. فقط یه نکته‌ای پس میمونه این ماجرای به هر مرگ عباس میرزا یا قتل عباس میرزا و پایان حکومت فتحعلی شاه برای برنامه بعدی. فقط من چون یه کتابی هست به نام همین حاجی بابای اصفهانی که شما اشاره کردی، آقای ناصر زراعتی این کتاب خوندن، من گوش کردم. این داستانی که حالا تو این کتاب خونده شد ربطی به اون حاجی بابایی که شما گفتین نداره. این اصلا قضیه یه بچه دلاکه که نمیدونم در اصفهان یا شیراز جایی بعد اصلا اسیر همین ترکمن‌ها میشه و جالب البته داستان مثل رمانتوریه. حالا شاید اسم اونو برداشته گذاشته ولی اصلا اشاره به اینکه این آدم تو دربار بوده یا پزشک بوده اینا نمیکنه. شما میدونستین اینو؟ خب نه، برای همین عرض کردم به خدمتتون که حاجی بابا از جیمز موری بسیار عصبانی میشه. دقیقا همین موضوع بود که چرا اسم منو برداشتی گذاشتی مثلا روی این کتاب. اوکی فهمیدم. اوکی خیلی خوب، سپاسگزارم شهرام جان. خواهش میکنم. سلامت داری بعد بدرود. تندرست پیروز باشید. خدا نگهدار. بدرود.